این فرد قوی ترین انسان کل تاریخ بشریت هست که دست سرنوشت اون رو از فدا کردن جان خودش در ارتش ژاپن نجات داد و تبدیل کرد به قوی ترین انسان روی کره زمین. استاد سوسای اویاما، ملقب به دست خدا، که همه رسمی کارهای تمام سبک‌های جهان رو شکست داد. سوسای اویاما کودکی سختی داشت و در زمان حمله ژاپن به کره متولد میشه. مهاجرت میکنه به ژاپن، اما به هنر کاراته علاقه‌مند میشه و 18 ماه سخت‌ترین تمرین‌ها رو در کوه‌ها انجام میده. سختی‌های تمرینات به قدری بود که اون رو تبدیل کرد به قدرتمندترین انسان روی کره زمین. دست خدا تمام اساتید تمام هنرهای رزمی جهان رو برد. اون ثابت کرد که قدرت انسان تمومی نداره، به طوری که دیگه انسانی روی کره زمین برای مبارزه نبود و به مبارزه با قدرتمندترین بوفالوهای کره زمین پرداخت. 51 بوفالو رو با یک ضربه دست یا کشت یا از پای در آورد. اون بنیانگذار سبک کیوکوشین بود، استاد سوسای اویاما.